با روسری‌های شالی اضافه میتونی برای خودت لباس بدوزید. بدون تلفی پارچه این پیراهن را با یک روسری شالی دوختم. درود، به کانال من ثریا نادری خوش اومدین. اگه آموزش براتون مفید بود اونو لایک و کامنت بزنید. کانال رو سابسکرایب و زنگوله را هم انتخاب کنید تا برای دریافت آموزش‌های جدید پیغام دریافت کنید. شال من 180 در 60 سانتی متر بود که اونو دولا کردم و از وسط برش زدم. به اندازه عرض سرشانه حدود 21 سانتی متر برای سایز 42 در دو جهت مخالف در طرفین پارچه علامت زدم و با یک خط اوریب علامت‌ها را به هم وصل کرده و قیچی کردم. سپس به این شکلی که می‌بینید اونها را روی هم منطبق کردم. حالا پارچه من 4 لا شده. به اندازه حلقه گردن پشت حدود 9 سانتی متر و به عمق 3 سانتی متر حلقه گردن پشت رو طراحی و قیچی کردم. و شیب سرشانه را هم به اندازه 11 تا 12 سانتی متر قیچی کردم. بلندی حلقه آستین را 21 سانتی متر گرفتم و یک خط مستقیم کشیدم. چون پارچه اوریبه عمود بر این خط بلندی حلقه آستین یک خط هم برای عمق حلقه آستین کشیده هلال حلقه آستین را طراحی و قیچی کردم. برای حلقه گردن جلو عمق حلقه گردن را 10 سانتی متر در نظر گرفتم و اونو برش زدم. حلقه آستین جلو را هم 1 سانتی متر گشادتر کردم. از گوشه سرشانه تا پای لباس را اندازه گرفتم و همین اندازه را برای خط پهلوها در نظر گرفتم و در گوشه خط پهلوها در پای لباس اضافه‌ای که داشتم را قیچی کردم. محل دوخت‌های جلو و پشت لباس را سنجاق تنگر زدم و آماده دوخت کردم. و دوخت هر دو را انجام دادم. برای اینکه خط دوخت وسط جلو مشخص نباشه یک نوار 3 سانتی متری ساتن رو به این شکلی که میبینید پیلی هایی دوختم که یک در میان مخالف هم بودن و این طرح زیبا به دست اومد. حلقه گردن جلو را نوار اوریب دوختم.
خط وسط پشت را هم که دوختم، حلقه گردن پشت را هم نوار اولیو دوختم. سرشانه ها را به هم دوخته و حلقه های آستین را هم نوار اولیو دوختم. خط پهلوها را از حلقه آستین به پایین روی هم منطبق کرده و خط پهلوها را هم دوختم. پایین لباس را هم تو گذاشتم. و این هم لباس دوخته شده با استفاده از یک شال اضافی.